کلستر ایژوکیشن یا آموزش خوشه‌ای شبکه‌ای از برنامه‌ها و فعالیت‌های آموزشی است که پس از سقوط نظام جمهوریت در سال 2021 میلادی به هدف حمایت از آموزش دختران و زنان افغانستان در ولایت‌های مختلف افغانستان روی دست گرفته شد. یک شعبه اختصاصی این شبکه آموزشی با همکاری لیسه عالی استقلال در شهر کویته پاکستان گشایش یافت و در آن صدها تن از دختران و زنان مهاجر افغان درس و تعلیم خویش را در مقاطع مختلف آموزشی ادامه دادند. در برنامه‌های کلستر ایژوکیشن علاوه بر تدریس مضامین خاص در داخل صنف، جلسات ویژه امپاورمنت یا توانمندسازی و فعالیت‌های جنبی که در چارچوب بازی صلح بر روی زمین تا سال 2030 تنظیم شده است ارائه می‌شود و دانش آموزان برای ادامه تحصیلات عالی خود در مکاتب و دانشگاه‌های معتبر بین‌المللی نیز آمادگی می‌گیرند. برنامه‌های کلستر ایژوکیشن از طرف شیشه میدیا، بنیاد سیمرغ، انستیتیوت امپاورمنت و جمعی از شخصیت‌های افغان در نقاط مختلف جهان مورد حمایت قرار می‌گیرد. مدیریت و هماهنگی برنامه‌های کلستر ایژوکیشن در کویته را استاد محمدعلی مهدوی، یکی از استادان پیشین لیسه عالی معرفت، بر عهده دارد. من علی مهدوی هستم، مسئول و هماهنگ کننده برنامه کلستر ایژوکیشن در کویته پاکستان. برنامه است به نام کلستر ایژوکیشن، معادل فارسیش میشه آموزش خوشه‌ای. برنامه کلستر ایژوکیشن تدارک دیده شد برای دانش آموزایی که محروم از تعلیم است، البته دانش آموزای دختر که محروم از تعلیم است و یا کسایی که میخواد خود درگیر یک سیستم دست و پاگیر و طولانی مدت نظام تعلیمی افغانستان نکنه. دقیقاً در پاسخ به وضعیتی که در افغانستان حاکم شد، این برنامه تدارک دیده شد. بعض موضوعات آمده در درون فیزیک قرار گرفتن، کلشون فهمیدن. یعنی خانم شما حرام چیزی که روشن میکنم جمع بکنیم و جمعی که مثل اسکالر مثل جمع بگویم که هر بیرون در آفت یعنی مقدارش هم باید باش متمثل بگیم چیز دیگه برام جهت یعنی جهت از گذاری دارد. ما برنامه کلستر ایژوکیشن در پاکستان، مشخصا در کویته پاکستان در لیسه عالی استقلال در ماه می شروع کردیم. دقیقاً در ابده می با 11 نفر دانش آموز شروع کردیم، 11 نفر دانش آموز بخش سواد حیاتی. تا به امروز یک حدود 7-8 ماه شده، 11 نفر ما حال حدود 320 نفر شده. این روند رو به رشد است که ادامه داره و ما ظرفیت برای پذیرش تعداد زیادتر از دانش آموزا رو داریم. امیدوار هستیم که در یک تایم دیگه هم این برنامه رو فعال کنیم. ظرفیت وجود داره.
این برنامه برای دخترای محروم از تعلیم، محروم از آموزش طراحی شده. دروازه برنامه برای دانش آموزا باز است. هر موقعی که دانش آموزا بخواه، علاقمندا بخواه وارد برنامه شود، هیچ محدودیتی وجود نداره. برنامه یا محتوای برنامه به صورت رایگان ارائه میشه. دانش آموز مکلف به پرداخت هیچ نوع فیسی نیست، میتونه به صورت رایگان آموزش ببینه. ما در این برنامه بر علاوه ریاضی و کیمیا و فیزیک و زبان ادبیات انگلیسی و زبان ادبیات فارسی که به صورت حضوری در اینجا ارائه میشه، برای دانش آموزا با همکاری حامی برنامه، حامی اصلی برنامه ترتیبرت فاوندیشن، بنیاد سیمرغ، اپلیکیشن آموزش زبان انگلیسی را، اپلیکیشن استاندارد آموزش زبان انگلیسی را در اختیار دانش آموزا قرار دادیم. دانش آموزا در لول های مختلف آموزش شروع کرده. در تلفن‌هایش اپلیکیشن نصب است، به صورت آفلاین کار میکنه و رکوردهای از این برنامه، رکوردهای دانش آموزا ثبت میشه و در ختم برای هر دانش آموزی که یک مقطع را به پایان میرسانه از طرف ترتیبرت فاوندیشن و همچنان از طرف اپلیکیشن ریل انگلیش برای از اونا سرتیفیکیت معتبر داده میشه. We can comprehend and we can understand everything about work and all the details. ما در برنامه کلاستر ایژوکیشن سیستم آموزشی که معرفی کردیم و به کار بستیم، سیستم آموزشی از ما سیستم آموزشی ماراتون است، یعنی ماراتون لایک ایژوکیشن سیستم. در اینجا هم دقیقاً در سیستم آموزشی از ما از این مدل در واقع استفاده شده. دانش آموزی که وارد برنامه از ما میشه هیچ گونه محدودیتی نداره. اما رقمی که در دویش ماراتون هیچ محدودیتی نیست، در اینجا هم دانش آموزا بدون از اینکه محدودیت سنی داشته باشد، مثلا محدودیت سطحی داشته باشد یا محدودیت صنفی داشته باشد، در هر رده سنی، در هر سطح درسی میتونه در این سیستم آموزشی شامل شود، از محتوای برنامه مستفید شود. ما 5 مضمون اساسی را در اینجا تدریس میکنیم: ریاضی، فیزیک، کیمیا، زبان و ادبیات فارسی دری و زبان و ادبیات انگلیسی. این 5 مضمون اساسی که به زعم از ما اینا مضامین کلیدی است، مضامین اساسی است و در این حال اینا را نمیتونه دانش آموز به تنهایی بدون استاد و آموزگار یاد بگیره. به این خاطر اینا انتخاب شده تا اینکه دانش آموزا اینا را یاد بگیره. باز در کنار از این، زمانی که دانش آموزا در مراحل نهایی میرسه، مضامین فرعی دیگه که در کنار از این باید اونا را تدریس شود، اونا را ما مورد توجه قرار میدیم یا حداقل بر دانش آموز زمینه از این را مساعد میکنیم که در کنار از این اون مضامین هم یاد بگیره. S house. Lesson 11. Lesson 11. در مکاتب مخصوصا سیستم رقمی است که بر اساس اعداد مثلا صنف 7 و 8 و 9 و 10 به شکل داریم. در اینجا ما صنف‌ها را بر اساس حروف الفبا انگلیسی نامگذاری کردیم. مثلا ما در مرکز آموزشی یا کلاستر استقلال 6 صنف درسی داریم: کلاس A، B، C، D، E و F. A پایین‌ترین سطح است، سطح ابتدایی و مبتدی، و F بالاترین سطح است. دانش آموز در نظامی رده‌ها در نظامی سطوح تقسیم بندی شده. وقت دانش آموز تازه وارد برنامه میشه، به اساس یک ارزیابی که ما داریم دانش آموز سطح و سویش تعیین میشه. مثلا دانش آموز معرفی میشه در کلاس F یا C یا B یا A. بعد در ختم هر ماه ما یک ارزیابی داریم. به اساس ارزیابی جدیدی که در ختم هر ماه داریم
تمام نظام کاتگوری بندی و صنف بندی که داریم اینا به هم میخوره. مثلا دانش آموزی هست که در کلاس A است به خاطر از اینکه در نمی طول یک ماه خوب درخشیدم در کلاس B موره، یا حتی میتونه که 2 کلاس بالا بره، کلاس C بره، کلاس E بره، کلاس F بره به این شکل. و همچنان دانش آموزی ممکن است به خاطر از اینکه خوب درس نخوانده در طول یک ماه مثلا فرصتی برای درس نداشته یا مشکل پیش آمده، به هر صورت او از کلاس بالا پس دوباره میاد کلاسی که پایینتر از اوست، کلاس A میاد، کلاس B میاد. یعنی سیستم به این شکل یک سایکل ادامه پیدا میکنه تا زمانی که ما به این نتیجه برسیم که دانش آموز از ما در این 5 مضمون اساسی که ما تدریس میکنیم در یک سطح از رضایتمندی رسیده، دانش آموز از ما آماده شده. Solid جامد. 4 کلاس سواد حیاتی داریم، حدود 130 نفر دانش آموز بزرگسال خانم‌ها در اینجا درس میخوانند در 4 رده، کلاس A، B، C و D. صحت بال چی کلان چی رزم سطح متوسط اول سر ما در یک سطح اونا رو میگیریم. این دانش آموزای سواد حیاتی یک بخش است، متوسط اول سر دو تاش یک سطح است. ما به خاطر که بر اساس حروف الفبا تقسیم بندی میکنیم، این تو مشخص نیست بر از ما کی صنف 7 است یا 8 یا 9 است یا 10. به خاطر کلگیش در کلاس A و B و C و D تقسیم بندی میشه. 180 نفر در بخش متوسط اول سر داریم. چیز سرم درک نمیشد، خیلی است یعنی 4 ماش در کم دوم. اینا شکر از خدای راضیم. یک چیز سرم درک میشه. کتابی دریر میخوانی، انگلیسی میخوانی، ریاضی میخوانی دیگه، یا کم کم هم خوب شده، چیز سرم درک میشه. ما که از روز که اینجا آمدم خیلی چیزا یاد گرفتم، درسای انگلیسی، فارسی، ریاضی دیگه. تشکر منم از استاد خود که بخشی از ما زحمت میکشه، برای خیلی چیزا یاد دیگه. بسیار خوشحالم که در اسکول ما درس میخوانم. تشکر از استادای عزیز و مهربان که امروز تانستک بلده از موی درس و کورس را مهیا کنه. قنجقه از موی درس و آموزش و چیزا را بلده از مو فکر از مو روشن کده. تانستم که در خانواده کمک کنم، بلده بچه کمک کنم. بسیار زیاد خوشم دیگه. امی انگلیسی و فارسی را یاد نداشتم، از روز کم دوم امی ماشاءالله شکر خوب شدم. و ارزشان رو میتونیم انجام بدیم. و این بسیار جای خوشحالی است که ما در اینجا میتونیم بدون کدام موانع کدام در نظر داشت میایم اینجا ادامه تحصیل منیم و به خاطر ظرفیت سازی خود و به خاطر ارتقای ظرفیت خود، توانایی خود میخوایم اینجا کوشش کنیم درس بخوانیم، به خاطر از اینکه یک روز بتونیم مستر خدمت در جامعه شویم. و این عنصر از ما شما عنصر سودیم هست. تمام سوابق تعلیمی دانش آموز پیش از ما ثبت است. تمام امتحانات را که ناسپری میکنه، رکوردهای را که ثبت میکنه، امتیازات را که اینا به دست میاره کلش پیش از ما ثبت است. همچنان پیش حامیان برنامه، اما مراکز و نهادهای آموزشی در سرتاسر دنیا که حامی برنامه است، نقل از اینا در اونجا روان میشه، پیش از اونا ثبت است. وقتی که من در مورد سیستم کلستر استقلال شنیدم، ما فهمیدم که واقعا کلستر استقلال بسیار مفید میتونه باشه، بخصوص به دخترای افغان. در اینجا ما هیچ محدودیت سنی یا هیچ محدودیت دیگری نداریم. اینجا از ما در مورد اسناد یا در مورد سه پارچه یا در مورد تعلیمات قبلی ما اصلا پرسان نشد. در مورد صنف درسی ما که قبلا خوانده بودیم پرسان نشد و نظر به لیاقت خود ما در یک صنف که انتخاب شدیم در اونجا رفتیم و همچنان به درس‌های خود ادامه داده رایستیم.
یک نیم سال بود که من واقعا امید خود را از دست داده بودم، انگیزه خود را از دست داده بودم. بعد از اینکه من با کلستر ادویکیشن در کویتا اینجا معرفی شدم و شناختم، واقعا نه تنها باعث شده که انگیزه امیدی که من قبلا در کابل داشتم در وقت زمان دانشگاه و مکتب خود، اونا را دوباره به دست بیارم. من تانستم که رویاهای خود را دوباره، هدف خود را تعیین کنم برای آینده خود و امیدی باشه برای زندگی در آینده من. ما که میگیم ویکتوریوس هم نداریم مثلا سرعت و مثلا ببینید سیستم آموزشی کلاستر ادویکیشن دقیقاً رقم خیلی شبیه به سیستم حکومت‌های فدرال است. یک مرکزیت داریم، یک هسته داریم، بعد اینمی کلاسترهایی که ایجاد میشه در هر جای اونا در امورات داخلی داخل از اون کلاستر نسبتاً مستقل است. یعنی هیچ محدودیتی برای از وجود نداره. اونا برش اینمی امور برش سپرده میشه، دانش آموز در اختیار از اونا است. سیستم آموزشی را که ما برش معرفی کردیم پیش میبره، اینا باز اونا تصمیم میگیره که چگونه این را تطبیق کنه. این در امور داخلی کلگی از اونا مستقل عمل میکنه. بعد اینمی کلاسترهایی که در هر گوشه و کنار است کلگیش در مرکز وصل است. برای از اینکه یک توحیدی از کار از اونا صورت بگیره، اینا با مرکز در تماس. اصلا برنامه کلاستر ادویکیشن دو پایه استوار است. یک قسمتش این برنامه آموزشی است که تالا توضیح دادم. یک بخش دیگه هم جلسات امپاورمنت است. یعنی برنامه امپاورمنت یا درس‌های امپاورمنت است. اشتراک در جلسات امپاورمنت. Who is willing to speak, introduce yourself. Music classes also is also kind of a good thing for us. I mean, I truly believe that from the bottom of my heart. At the end, I would like to say that now we have those. جلسات امپاورمنت درساش به صورت آنلاین توسط استاد عزیز رویش ارائه میشه. دانش آموزها در هر هفته 2 روز، روزهای شنبه و چهارشنبه، برای مدت 2 تا 2.5 ساعت جلسه درسی از ناست در اونجا اشتراک میکنن. We are just so proud. This empowerment has showed us in order to how to see and how to create a complete vision of life we truly designed. And if you are connected with the world, there are lots of opportunities in this wide space as well. جلسات امپاورمنت هم از ابتدای برنامه از ما، از اوایل ماه جون شروع شد. مدت 3-4 ماه درس‌های نظری از اونا بوده، تئوری اونا خواندن. بعد از او درس‌های عملی شروع شد. دانش آموزای از ما در یک حلقه جهانی به نام پیس آن ارت گیم شامل شدند. بازی صلح بر روی زمین در این حلقات کار کرده برای تأمین صلح بر روی زمین. هنوز موضوعیت از او داره، به صورت فعالانه در اونجا شرکت میکنه. Invite people who play the peace game to play it on their growing edge. You are the role models of that. حکومت‌های فدرال است. حکومت‌های فدرال خوشه ها داره. هر کدام از این کلاسترها داخل خودشون یک خوشه دیگه است. اما رقمی که خود امپاورمنت به معنای توانمندسازی است. ما اینمی توانمندسازی را هم در 2 عرصه در نظر گرفتیم. یک توانمندسازی ذهنی بود که در درس‌های تئوریک و نظری مربوط به امپاورمنت دانش آموزها امپاور شد، قوی شد، مثلا توانمند شد، خود را شناخت، جهان خود را شناخت، مثلا با آن چیزی که در محیط و ماحولش بود با از اونها آشنا شد، فرصت‌ها و چالش‌هایی که فرارویش است اونا را شناخت، راه‌ها و روش مبارزه با چالش‌ها را یاد گرفت و همچنان راه‌ها و روش استفاده از فرصت‌ها را آموخت. در کنار از او باز نیاز احساس شد که یک بخش دیگه یعنی توانمندسازی جسمی از اینا هم توجه شد. به خاطر توجه به توانمندسازی جسمی از اینا 2 برنامه را روی دست گرفتیم. برنامه ورزشی یک بخش کاراته بود. حدود 30 نفر از دانش آموزای از ما آموزش میبینه، بخش کاراته کار میکنه. ما وقتی که از افغانستان آمدیم اینجا، باز دوباره خواستیم که سر پای خود دوباره احساس شدیم. ما باید شکست را قبول نکنیم. باز در این موقع از در مکتب استقلال استاد رویش برنامه کلاستر را و امپاورمنت را آماده کرد و ما هم در او شرکت کرده و اونجا ذهن رو قوی کردیم. دوباره اونجا ما یک نظریه برای استاد ماندیم که باید همراهی از ذهن ما باید جسم خورم قوی کنیم.
دانشگاه استقلال اینجا بخش‌های مختلفی داریم. همچنان یکی از بخش‌های ما است کراته است که در بخش کراته همچنان از لحاظ فیزیکالی که ما باید جیم رو همچنان در کل داشته باشیم که جیم خیلی مهم است برای ما که ما اینجا از نگاه فیزیک خیلی قوی شویم و همچنان در اونجا پیش رفته و در کارهای دیگه خود هم قوی شویم. بخش دیگه هم فوتبال بود. فوتبال است که حدود 40 نفر از دانش آموزای از ما فوتبال بازی میکنه. تمرینات منظم داره در یکی از گراوند هایی که در نزدیک مکتب است. روزانه روزای جفت هفته مدت 3 روز در هفته روزانه 2 ساعت تمرین. به مدت 1 ماه میشه که امی تمرینات ما شروع شده. استاد برای ما آوردن و دخترها تمرین میبینن. 40 دختر 30 دختر امروزه اینجا یک هستن تمرین میبینن و روز در روز تعداد از ما بیشتر میشه و شوق علاقه ما نسبت به فوتبال زیادتر شده میره و همچنین وقتی که ما فوتبال بازی میکنیم یعنی کل افسردگی های خود فراموش میکنیم و روز به روز انگیزه ما بیشتر شده میره. تیم فوتبال ما را کسب به یک قسم ما را روحیه میده که یعنی وقتی ما میتونیم فوتبال کنیم دیگه دختران میتونن فوتبال کنن و دختران میتونن که یک فوتبالیست خوب باشه. وقتی که من داخل میدان شدم احساس قدرت کردم و احساس کردم که من میتونم بر رویاهای خود برسم و احساس توانایی در ما ایجاد شد. وقتی که من همراه توپ بازی میکنم و یا توپ رو شوت میکنم و یا بازی میکنم من احساس میکنم که من میتونم که رویاهای خود را عمیق قسمی دنبال کنم و قدرت ارتباطم همراه دوستایم زیادتر شده، گذشتم، صبرم، تحملم زیاد شده. در کنار از این باز کلاس موسیقی هم داریم، آموزش موسیقی. حدود 15 نفر از دانش آموزای از ما در کلاس موسیقی هستند. اونا آموزش میبینه و عضویت گروه سارا به دست آورده. سا سا ری ری گا گا ما ما پا پا دا دا نی نی سا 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 نی نی دا دا پا پا ما ما گا گا ری ری سا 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 ری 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 گا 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 ما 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 پا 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 دا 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 نی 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 سا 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 نی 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 دا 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 پا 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 ما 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 گا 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 ری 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 سا سا سا. حدوداً 1 ماه میشه که آغاز به فعالیت کردیم و شاگردای ما تماما از برنامه امپاورمنت است. حدود 15 نفر شاگرد داریم که کار میکنن موسیقی را.
می هنر موسیقی را و یا هر آن چیزی که با موسیقی تعلق داشته باشه می نوازم، یک حسی بسیار خوبی در من ایجاد میشه. حال ما تغییر میده و یک توانایی است که هر کس میتونه توانایی داشته باشه اگر کوشش کنه و آن رو رشد بده. موسیقی که است غذای روح انسان است، همان گونه که جسم ما به غذا نیاز داره و روح ما به آرامش و موسیقی نیاز داره تا ما بتانیم راحت‌تر و آرام باشیم. بهمن میدان صبح سبز نوبهاری دختر کابل، هیاهو در هیاهو همچو موج غیرت آهو، خروشان و روان و بیقراری دختر کابل، دختر کابل. موسیقی از نگاه فرهنگی حتی بسیار زیاد مهم است و اینکه میتونیم صدای جامعه و صدای ملت و مردم خود هم باشیم و گپ‌های ناگفته‌ای که ما مثلا در دل داریم اگر نتوانیم در کلمات اونا را ما مثلا بیان کنیم، میتونیم از طریق موسیقی به گوش جهانیان، به گوش هر کس و مخاطبان خود برسانیم. خوشحال هستم از اینکه یک فرصت بر ما ایجاد شده تا بتونیم به هنر دلخواه خود دست پیدا کنیم و همچنان بیاموزیم. به نظر ما موسیقی صدای در گلو خفته یک نسل را بروز میده و ما هم میخواهیم که صدای نسل خود باشم. موسیقی بلندترین صدای اعتراض است. ما میخواهیم اعتراض خود را توسط موسیقی بیان کنیم.